درود، وقتتون بخیر. امروز شنبه 11 ژانویه 22 دی ما در خدمتتون هستم. دیروز ما این نوسانی روی چارت داشتیم، بهتون از قبل اطلاع داده بودیم که ممکنه این نوسانی توی تایم 15 نیم ساعته یه ساعته داشته باشیم. همون اتفاق هم افتاد، ولی یه چیز جالبی که حالا اتفاق افتاده، یعنی جالب که نه، یه چیزی که حالا توی اخبار اتفاق افتاده، میخوام برم توی فارکس فکتوری با هم یه نگاهی بندازیم تا بهتون بگم. ما اینجا درآمد ساعتی حالا میانگین ماهیانه رو داشتیم که این قبلیش بوده، این پیش بینیش بوده و پیش بینی هم واقعیت تبدیل شده. یه کاهشی داشته که مثبت بوده واسه دلار. حالا خیلی تاثیر آنچنانی نداشت، بالاخره مهم بوده ولی تاثیر آنچنانی نداشته. خبر مهمی که بود نان فارم ایمپلویمنت چنج بود یا همون خبر NFP معروف. من گفتم اگه فورکاستش مثلا اتفاق بیفته، ما یه ریزش شدیدی یا قرار روی چارت تجربه کنیم. من حالا که قرار سویچ کنم بین این دوتا. ببینید اینجا 222000 تا بوده قبلیش، پیش بینی 164000 تا بوده. من برمیگردم دوباره تریدینگ ویو. خب این یه نوسانی ما توی 15 دقیقه نشون بدم تا همه چیم خاموش کنم. آره، ما یه نوسانی اینجا داشتیم، بالاخره دو تا کندل شورت، حالا کندل نزولی پرقدرت اینجا زدیم که اون نوسانه رو بالاخره به ما نشون داده. من برمیگردم دوباره روی فارکس فکتوری. عدد پیش بینی یه عددی در اومده 256000، عددی که حالا به ما نشون داده شده یک بازار کار بسیار قوی داره بهمون نشون میده. یعنی پیش بینی که اصلا شده بود یه چیز ضعیفی بود که ما انتظار کاهش دلار رو داشتیم، ولی یک دفعه اکچوالش اومد گفت که نه تنها کاهشی نیست بلکه از قبلی هم به شدت بالاتره و یه حالا نسبت زیادی یا پیدا کرده و یه بازار کار خیلی قوی توی آمریکا مثلا داره شکل میگیره که همین انتظارات برای سیاست انقباضی توسط فدرال رزرو بیشتر داره واسه ما رو میکنه که باعث تقویت دلار قاعدتا میشه و طلا را کاهش میکنه. یه خبر دیگه هم بعدش میومد که آن ایمپلویمنت ریت بود که نرخ بیکاری بود. عدد قبلی 42 بود، پیش بینیش هم 42 بود، اکچوالش یه دفعه اومد 41. حالا 1% میگیم ما تغییری نداره دیگه، 0.1%، 1% هم که نیست، 0.1% که تغییری نداره، ولی همین 0.1% واسه یه همچین خبری به شدت تاثیرگذاره و همراستا بودنش با نان فارم ایمپلویمنت یه خبری واسه ما درست کرد، یه شرایطی واسه ما درست کرد که دلار رو به شدت تقویت کرد و حالا دارایی‌های پر ریسکی مثل بیت کوین، مثل کریپتو یا مثلا طلا، نقره، اینا رو تحت فشار نزول قرار داد. اخبار بعدی اخبار آنچنان مهمی نبود، ولی این دوتا خبر خیلی خبر مهمی بودن که تاثیرات مثبتی هم روی بازار گذاشتن. حالا بازار دلار رو دارم میگم، نه خود کریپتو، چون کریپتو یکم نزولی شد بعد هم روندش هم برگشت. امروز هم که شنبه هست خبری نداریم. من میگم باز برمیگردم اینجا، بیاین امروز نگاه کنیم. شنبه هست خبری نداریم، پس تأثیری هم نداریم. ولی چون طی حالا صحبتایی که بوده نرخ بهره توسط حالا سخنرانای اعضای فدرال رزرو یکم موضعشون رو عوض کردن، یکم حالا سمت یا روند اینا گرفتن که نرخ بهره رو بخوان یا کاهشی تر کنن یا این روندش رو یکم کنتر کنن، مثلا در حدی که این نوسانه رو دیگه نداشته باشیم، یعنی همون هم بالاخره تاثیرگذاره. پس همین باعث میشه اون فشار نزولی که روی بیت کوین وارد بود از الان به بعد دیگه وارد نباشه. یعنی من اگه تا دیروز میگفتم بیت کوین ممکنه نزولی بشه بریم مثلا تا 85000 تا، از امروز دیگه مثلا میتونم بگم نه، ممکنه مثلا نریم تا 85000 تا، ممکنه مثلا بگم تا 90000 تا. این عددی که گفتم مثاله ها، نه که مثلا بگم آره حتما این اتفاق میفته. یه مثالیه که مثلا بگم اون فشار نزول از روی بیت کوین برداشته شده. حالا یه چیزی هست، من میرم روی دیکس وای امروز چون شنبه است تحلیل آنچنانی نداریم، میخوام بهتون بگم دیگه. ما یه دونه کندل خیلی بلند با شادوی زیاد زدیم رفتیم بالا به خاطر خبر مثبتی که اومد روی دلار آمریکا. یه پوینت مثبت که میتونه واسه ما داشته باشه، خب دلار تقویت شه قاعدتا بیت کوین ضعیف میشه، طلا ضعیف میشه. ولی یه موضوعی که هست که به نظر من باید بهش دقت کنیم، زمانی که دلار تقویت میشه نرخ بیکاری تقویت میشه، یعنی مثلا حالا تعداد افرادی که بیکار هستن کمتر میشه یا مثلا شغل ها زیادتر میشه، یعنی پول بیشتر داره به مردم میرسه. پس مردم با این پول چیکار میکنن؟ یه عده میرن عشق و حالشون رو میکنن، یه عده میرن حالا تفریحشون رو میکنن، یه عده هم میخوان پس انداز کنن، سرمایه گذاری کنن. دو تا بازار بیشتر نیست، یا میرن روی طلا، نقره یا مثلا موضوعات اونجوری سهام میخرن، یا میرن روی کریپتویی که حالا درصد سودش بالاتره، درصد ریسکش هم بالاتره. زمانی که این اتفاق میفته یعنی اینکه پول داره وارد بازار میشه. ما یه زمانی داریم درسته دلار تقویت میشه، بیت کوین ریزشی میشه،
همیشه همینجور بوده، اخبارش هم همینجور هست. ولی یه زمانی هم داریم با تقویت دلار ما دیگه نمیتونیم ببینیم بیت کوین ریزش شده، ما اینا میتونیم ببینیم که بیت کوین هم داره سعودی میشه. چرا؟ چون داره پول دست مردم میاد. پس مردم دوست دارن سرمایه‌گذاری کنن، مردم دوست دارن حالا اون پول رو یه جای دیگه 2 برابرش کنن، چند برابرش کنن. پس اینجاست که مثلا من میگم با تقویت دلار ما نمیتونیم روی بیت کوین ریزشی بشیم، یا حداقل هدف ریزش من کمتر شده نسبتا. این چیزی بود که این موضوعی بود که من دوست داشتم خیلی حالا توی این اخبار بهش نگاه داشته باشم، که گفتم مثلا شما رو هم در جریان بذارم راجع به این اخبار. و حالا شنبه هستیم، بازار فارکس بسته است، اخبار سیاسی اقتصادی کریپتویی خیلی تاثیر آنچنانی نمیتونه داشته باشه امروز شنبه، پس دید آنچنانی هم ندارم نسبت بهش. تایم هفتگی ها نگاه نمیدازم واسهتون دیگه که الکی وقتتون گرفته نشه. ولی چیزی که خواستم مثلا بگم، اینجا ما زیر کندل هفتگی شادوی رو به بالا داریم. شادوی چند درصده؟ تقریبا یه شادوی 3.5% داریم. فشار نزولا داره کمتر میکنه. احتمال اینکه هفته بعدی حالا یا سبز رنگ باشیم یا سبز باشیم هم نسبت به اخبار هم نسبت به این کندل یکم بیشتره. از طرف دیگه هم توی روزانه هم به همین صورته. احتمال اینکه مثلا بخوایم فشار نزولا روی بیت کوین کمتر ببینیم بیشتر داره، واسه ما واضح تر میشه. توی 4 ساعته میرم روزانه. خب توی ابریم تحلیلی ندارم واسهتون بگیرم. 4 ساعته یه شکار شکارچی اتفاق افتاده، کندلا رو به بالا رفتن، یعنی اخبار بوده، شکار شکارچی هم اتفاق افتاده همزمانش. نشسته 93 فلت، اسپن آ اسپن بی فلت، ADX قدرت نداره، دی آی ها فلتن، ولی یه فلت نزولی هم هستن. احتمال من نسبت به اخبار و شرایط اینه که اگه بخوایم ریزشی شیم که اینجا بیایم بشکنیم که پوزیشن شورتمون رو باز می‌کنیم، یعنی ما که دو جهت داریم بررسی می‌کنیم. اگه بخوایم ریزشی شیم اینجا باز می‌کنیم پوزیشنمون رو و حالا تا تارگت هایی که داریم و ادامه میدیم. ولی اگه نخوایم ریزشی شیم، این بیاد رنج بزنه، کراسا انجام بشه، خطوط مثلا بیان یه دفعه مثلا بیان یه شیب رو به پایینی وردارن برگردن پشت کندلا، تا ما بتونیم یه شیبی مثلا بگیریم از اینجاها رو به بالای حرکتی داشته باشیم توی 4 ساعته. دو تا سناریویی که توی 4 ساعته میتونم مثلا شکل بدم فقط همیناست. یعنی نمیتونم خیلی دید بگیرم که بگم میتونیم جهت خاصی داشته باشیم. فعلا جهت شاید رنج سعودی باشه، ولی حالا مثلا میتونیم یه نوسان رو به پایینی هم داشته باشیم. ما جهت‌ها رو داریم بررسی می‌کنیم دیگه، تعصبی دوش نداریم که بگیم حالا نزولی شدیم یا صعودی شدیم. احتمال میدم رنج صعودی باشیم، ولی اگه نزولی شدیم من پوزیشنمون رو باز می‌کنیم. پیوت پوینت برم بکشم واسهتون جهت رو ببینیم چجوریه. آپدیت کنم این خطوطا. اینم باسترش کنیم، بیاریم اینجا و اینم اینجا، اینم اینجا. همچنان همون سناریو قبلی واسه ما برقراره. تا زمانی که زیر 91,000 تا نیومدیم نمیتونیم ریزشی باشیم، تا زمانی که بالای 101,000 تا و 100,000 تا نرفتیم نمیتونیم سعودی باشیم. همچنان اون تحلیل برقراره و میتونید بر اون اساس پیش برید. پاک کنم بریم 1 ساعته. خب این اتفاقی که توی 1 ساعت افتاده. آره اتفاقی که توی 1 ساعت افتاده، یه دونه کندل نزولی رو به پایین داشتیم، خیلی قدرت خوبی هم داشته. بعدش اینجا چند تا کندل رنج زدیم، دوباره برگشتیم به بالا که همون تاثیری که بهتون توی اخبار گفتم. فعلا تمام خطوط وارد کندلا شدن، نوسانات خطوط رو داریم می‌بینیم. ADX قدرت نداره، دی آی ها نزولی هستن ولی رنجن، یعنی اصلا حالا بخوام بهتون بگم یعنی خطوط نزولیه، قرمز بالاست سبز پایینه ولی رنجه، پس هدفی نداره. اسپن آ داره رو به پایین ملایم یه حرکتی میزنه، اسپن بی هم فلته. از طرف دیگه شرایط هم که بهتون گفتم 6093 هم که هدف خاصی ها ندارن، هنوز جهت خاصی هم نگرفتن، احتمال شکست کندلا وجود داره رو به بالا. بخوام دید داشته باشم همون دیدیه که توی 4 ساعتی گرفتم. واسه یه نزول بخوام یه هدف یا واسه خودم شکل بدم اینجا رو میذارم، یه دونه دیگه خط هم اینجا اضافه میکنم چون خیلی نزدیکه دیگه دوتا میذارم به خاطر جایی که هست این خط زرده. این دوتا رو داشته باشیم. اینجا یه فیک اتفاق افتاده، من سقفش رو در نظر نمیگیرم دیگه، اینجا رو در نظر میگیرم. یعنی این یکم از اینجا رو حساب نمیکنم چون اینجا بوده اینجا بوده اینجا بوده این کفه بوده، اینجا رو سقف حساب کنم. پس ما توی نیم ساعت 15 دقیقه امروز اگه بخوایم جهتی روی بازار بگیریم، اگه اینجا لانگ شدیم میتونیم از اینجا رو به بالا حرکت کنیم، اگه بخوایم شورت بشیم میتونیم رو به پایین حرکت کنیم. این دو تا لولایی که داریم. اینجا اگه گفتید دیر شد واسمون، اینجا هم با ریسک خودتون میتونید یه پوزیشنی باز کنید، ریسک خودتونه دیگه، زود هنگام تره.
یعنی مثلا ممکنه اونجا دیر بشه کندل مثلا فرصت ورود نده، اینجا میتونید باز کنید، میتونید نرم حساب یا هر چیزی که دوست دارید بذارید. پس این دوتا جایی که هست میتونید اقدام به باز کردن پوزیشن کنید. توی ADX هم قدرت وجود نداره ولی احتمال اینکه قدرت بخوره هست و از طرفی هم دیای ها دارن کلاس سودی یا به خودشون میگیرن. برم USDT هم یه نگاهی داشته باشیم، آخر هفتهش هم ببینیم چه جوریه USDT. بریم روزانه‌ش رو قبلش یه نگاهی داشته باشم. ما توی ابریم توی روزانه، احتمال اینکه بخوایم حرکت لانگی داشته باشیم خیلی کمتره، ولی جوری که حالا خطوط دارن به من نشون میدن و شرایطی که قرار گرفتن احتمال اینکه بخواد حرکت پامپ رو به بالایی داشته باشه رو داره بهم نشون میده. حالا نمیدونم چه جوری میتونه این ابر رو رد کنه یعنی توی روزانه، ولی احتمال اینکه بخواد یه حرکتی رو به بالا داشته باشه خیلی واسه من داره واضح میشه. احتمالش هم هست که مثلا بیاد تا محدوده های 4.81 یا 4.5 دیگه بخوایم در نظر بگیریم حرکت رو به بالایی داشته باشه. ولی میگم چون ابر کلفته از نظر ایچیموکو نمیتونیم بگیم که میتونه یه دفعه شارپ بشه رو به بالا بخواد حرکت کنه، ولی به خاطر اینکه اخبار و داده ها اون اقتصاد داره بهمون دیتا رو میده، داده ها رو میده، انتظار لانگ شدن دامیننس تتر رو میتونیم داشته باشیم که آقا این پوله حالا به یه نحوی یا بازار مثلا نزولی شه که پول تتر شه یا یه تتری وارد بشه، یه همچین چیزی رو میتونیم داشته باشیم. اینجا هم که سطح مهمیه، کلا نشکستیم اینجا، چندین وقتی که مثلا تحلیلش رو گرفتم واسهتون، فعلا هم نزدیکای سقفیم. پس بخوایم دید داشته باشیم نسبت به دامیننس، میتونیم اینجوری در نظر بگیریم که بعد از شکست این سقفه ما میتونیم هدفهای بالاتر رو روی دامیننس تتر ببینیم. واسه شورت هم به همین صورت، یعنی تارگت های ما عوض نشده، اینجاها که گفته بودم واسه لانگ، اینجا هم که واسه شورت، حتی این باکس هم اگه بخوایم بشکنیم تا این کفه میتونیم حرکت داشته باشیم. این بود از کلیات بیت کوین و دامیننس تتر که مهم بود، اخبار رو بعد چک می‌کردیم. و دو تا موضوعی هم که هست اینه که اگه دوست دارید کوینی چیزی واسهتون بررسی کنم توی کامنت ها واسه من حتما بنویسید. اگه دوست دارید از ایچیموکو آموزش ببینید آموزش ایچیموکو خیلی هست، میتونید همه جا برید آموزش ایچیموکو رو پیدا کنید، چه تو یوتیوب چه تو گوگل هر جایی. ولی اگه دوست دارید از دید من ایچیموکو رو بشناسید میتونم واسهتون ویدیوهاشو بذارم. من نمیگم خیلی نکته بلدم، نمیگم خیلی چیزا بلدم، من در حد خودم یه چیزایی بلدم و دارم هم ازش استفاده میکنم. پس اگه دوست دارید واسهتون آموزش ایچیموکو رو بذارم، اینا قبلش هم بگم نه پولیه، نه قرار دوره‌ای باشه، نه قرار بعدش بگم مثلا قرار دوره‌مو بخرید، نه هیچ چیزی، هم یه مروری واسه خودم میشه که اصلا ببینم من ایچیموکو رو از کجا شروع کردم و مثلا به کجاها رسیدم توی ایچیموکو، هم مثلا یه آموزش ایچیموکویی هست یه دید جدیدی شاید بهتون بده. پس اگه دوست دارید آموزش ایچیموکو رو داشته باشید یا اصلا اندیکاتورهای دیگه، من تمامی اندیکاتورها رو چک کردم، آموزششون رو میتونم واسهتون بذارم، میتونم بگم کدومشون با ایچیموکو بهتر کار میکنه. پس اگه دوست داشتید توی کامنت ها بنویسید تا تحلیلش واسهتون بذارم. و یکی از دوستان دیگه، یکی از کاربران دیگه هم درخواست تحلیل یه دونه کوین داشته، کوین اوک. من بعد از این تحلیل میرم تحلیل اون توکنم جامع و کامل میگیرم و اگه دوست داشتید میتونید ازش استفاده کنید. امیدوارم تحلیل واسهتون مفید بوده باشه. اگر از تحلیل خوشتون اومد حتما لایک کنید، نظری انتقادی دارین توی کامنت ها واسه من بنویسید. اگر هم کلا از تحلیل خوشتون نیومد میتونید دیسلایک کنید. روز خوبی پیش رو داشته باشید، موفق و پیروز باشید.